امشب در 24 کشته شدن خبرنگار رویترز در جنوب لبنان در پی تبادل آتش بین اسرائیل و حزب الله. همزمان در غزه اسرائیل به حدود 1.1 میلیون ساکن شمال این منطقه گفته در کمتر از 24 ساعت منطقه رو ترک کنند. افزایش احتمال یورش زمینی در ساعت پیش رو. درخواست آتشبس فوری میان حماس و اسرائیل از سوی یونیسف. صندوق بین‌المللی کودکان گفته برای خروج کودکان از غزه باید یک کریدور باز بشه. و تاکید دوباره حمایت بی‌دریغ واشنگتن از اسرائیل، این بار از زبان وزیر دفاع آمریکا. لوید آستین در تل‌آویو گفته کمک‌های کاخ سفید به اسرائیل بی قید و شرطه. از اورشلیم این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام به شما از اسرائیل. ساعتی پیش خبرگزاری رویترز تایید کرد که عصام عبدالله، یک فیلمبردار این خبرگزاری، در جنوب لبنان کشته شده. امروز این منطقه شاهد خمپاره باران ارتش اسرائیل در واکنش به راکت پرانی‌های حزب الله بود. همزمان ارتش اسرائیل در هفتمین روز جنگ به بیش از 1 میلیون غیر نظامی ساکن شمال و مناطق مرکزی غزه دستور داده به جنوب غزه برند. دستوری که میتونه نشانه آمادگی اسرائیل برای شروع عملیات زمینی در غزه باشه. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو با ماست. بابک، همین لحظه که داشتیم برنامه رو شروع می‌کردیم دیدم که نخست وزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو داره صحبت میکنه. گمان میکنم به حرفاش گوش دادی. چه نکته مهمی گفت؟ باید گفت بیشتر در اولین شب شنبه مقدس که در عبری اون را شب شبات میگویند، نتانیاهو بیشتر تلاش کرد که دلگرمی در این شب مقدسی که اکثر یهودیان سوگوارانه در خانه‌های خود نشستند بده و نشان بدهد که هنوز اسرائیل بر پای خود ایستاده و محکم هستش. شاید بتوانیم چند تیتر از آنچه که نتانیاهو گفت بیرون بیاریم. او گفت که این جنگ برای دفاع از خانه‌مان هست. او گفتش که هرگز همانطوری که هولوکاست را نبخشیدیم این فاجعه را نیز نخواهیم بخشید. او گفت من از جزئیات آنچه که کرده ایم و آنچه که خواهیم کرد نمیگویم، اما این هنوز حتی آغاز کار اسرائیل هم نیستش و آخر اینکه ممکن استش که این جنگ وقت ببره، اما بدون شک با پیروزی اسرائیل به پایان میرسه. در هر حال فرداد باید بگویم که جنگ همچنان و به شدت همانطوری که میبینی ادامه داره. امروز گزارش هایی هم در رابطه با ورود سربازان اسرائیلی به خاک غزه هم رسید، اما بعداً متوجه شدیم و گزارش رسید که این ورود کماندوهای ارتش اسرائیل به خاک غزه بوده برای اینکه به گونه‌ای اگر افرادی وارد خاک غزه شده‌اند به زور و در اونجا ماندن و یا پناه گرفته‌اند را پیدا بکنه. چیزی از اینکه آیا در این راه موفقیتی برای کماندوهای اسرائیلی به دست اومده نرسیده، اما این ورود و خروج بوده و ورود ارتش اسرائیل برای جنگ در داخل غزه این نیستش. در کنار اون اسرائیل پیام‌هایی هم برای دولت سوریه و هم برای دولت لبنان فرستاده و هشدار داده که به هیچ عنوان اونها نباید وارد این جنگ بشن و اسرائیل بدون هیچ گونه فکری به شدت در این رابطه واکنش نشان خواهد داد. فرداد، ما از کرانه باختری چیزی نگفتیم، آنقدر که در حین جنگ در لبنان و در غزه هستیم. در کرانه باختری در 24 ساعت گذشته 9 فلسطینی کشته شدند. اونهایی که برای تظاهرات به نزدیکی جدار مرزی اومدن و به شدت با آتش سربازان اسرائیلی روبرو شدن. بسیار به نظر میاد که سربازان اسرائیلی حساسیت بسیاری در این رابطه در حال حاضر دارند و به نظر نمیاد که بخواهند که به گونه‌ای در هر رابطه‌ای مدارا بکنند. در صحنه سیاسی هم بسیاری خبرهای جدید رسیده. قبل از همه مسئله الجزیره هستش. کانال الجزیره
گزارش هایی رسیده که در ساعات عصر شنبه دفتر الجزیره در اسرائیل بسته خواهد شد. وزیر ارتباطات اسرائیل گفته که این کانال به شیپوری برای حماس و دروغ‌هایی در همین رابطه تبدیل شده و اسرائیل دیگه نمیتونه که این خبرنگاران در اسرائیل نگه داره. پیش از این هم در این رابطه فعالیت‌ها و تلاش‌هایی شده بود، اما دیوان عالی کشور اسرائیل اون را نفی کرده بود. اما همکنون همانطوری که گفتم این اتفاق به زودی خواهد افتاد. در کنار آغوش باز و گرم ایالات متحده، لوید استین و همچنین بلینکن و بایدن، روسیه به نظر میاد که بیشتر در کنار حماس و غزه قرار گرفته و بیشتر رسانه‌های رسمی روسیه به طرفداری از غزه پرداختند. فرداد آنچه که مهم هست سخنان لوید استین هستش که امروز باید بسیار به اون توجه کرد. به خاطر وفور خبر بسیاری از گفته ها شاید از زیر چشم ما رد بشه، اما امروز آنچه که سخنانی که لوید استین وزیر دفاع ایالات متحده به کار برد در پشت اون میتواند بار بسیار بزرگ عملی در منطقه و حتی در جهان داشته باشه. او برای اولین بار اعلام کرد که آنچه که در اسرائیل دیده که حماس انجام داده کمتر از داعش نیست. این نشان دهنده این هستش که ایالات متحده میرود تا سازمان حماس را مانند سازمان داعش عنوان کند و رفتار ایالات متحده با این سازمان و همچنین دیگر کشورهای اروپایی هم میتواند تغییر کلی و چهره منطقه را تغییر بدهد. هنوز قطار رهبرانی که برای به گونه‌ای دلگرمی اسرائیل به اینجا میان ادامه داره. امروز وزیر خارجه آلمان در اسرائیل بود، از مکان‌های دیدار کرد. فردا قرار هستش که وزیر خارجه فرانسه به اسرائیل بیاد. امروز وزارت خارجه اسرائیل 20 تن از دیپلمات‌ها و سفرای خارجی را به مکان‌هایی که حملات حماس در اونجا انجام شده برد و تلاش کرد که به اونها نشون بده که چه اتفاقی در اونجا افتاده. در کنار این یک دیپلمات اسرائیلی هم در چین، در کشور چین مورد حمله قرار گرفته و به شدت زخمی شده. باید گفتش که حملات حماس هنوز ادامه داره. فرداد همونطوری که خودت هم در اسرائیل هستی و دیدی آژیر خطر هر چند ساعت یک بار حتی در تل‌آویو هم به صدا در میاد. حماس تلاش میکنه که نشان بده که هنوز از قدرت آتش برخوردار هستش، هنوز میتواند و حتی موشک‌هایی به شمال اسرائیل بفرستد. امروز یک موشک از غزه به سوی شمال اسرائیل فرستاده شد که فلاخن داوید، موشک سامانه ضد هوایی اسرائیل، توانست که اون را در هوا رهگیری بکنه. همه اینها نشان دهنده این هستش که این جنگ بدون شک جنگی نخواهد بود که به زودی تمام بشه و حتی با ورود ارتش اسرائیل به داخل غزه هم داستان به چند روز پایان نخواهد گرفت و نباید ما هنوز شمال اسرائیل را نیز فراموش کنیم. امروز تبادل آتش به شدت ادامه داشت. همانطوری که گفتی یک روزنامه‌نگار رویترز کشته و 2 تن از روزنامه‌نگاران الجزیره هم زخمی شدند و تبادل آتش همچنان ادامه داشت. حزب الله لبنان اعلام کرده که هرگاه که صلاح بدونه و تصمیم بگیره در هر رابطه ای واکنش نشان خواهد داد. البته تصمیم اصلی آنچه که حزب الله انجام میدهد در تهران و در دست جمهوری اسلامی ایران است. ممنونم از تو بابک اسحاقی، خبرنگار ما از تل‌آویو. تصاویر زنده داریم از بیمارستانی در غزه. همطور که در ابتدای برنامه هم بهتون گفتم، مقامات ارتش اسرائیل به ساکنان شهر غزه که در نزدیک‌های شمال این منطقه قرار داره گفتند که منطقه رو ترک بکنن، به جنوب رودخانه غزه برن، به نقاط جنوبی تر این منطقه. گمان میره چیزی حدود 1.1 میلیون نفر ساکن این منطقه باشن که اسرائیل از اونها خواسته منطقه رو ترک بکنن.
و همین ظن این رو بالا برده که احتمال ورود زمینی ارتش اسرائیل به نوار غزه در ساعت‌ها یا روزهای پیش رو بیشتر و بیشتر خواهد شد. همزمان نگرانی‌های بین‌المللی از وضعیت در منطقه غزه هم بسیار افزایش پیدا کرده. تعداد کشته هر لحظه بیشتر میشه و حالا هم هر لحظه امکان داره که ارتش اسرائیل از طریق زمین هم وارد این منطقه بشه. صندوق کودکان سازمان ملل گفته برای حفاظت کودکان در غزه نیاز به آتش‌بس فوری. یونیسف میگه در حالی که آمار کودکان کشته و زخمی شده در غزه در حال افزایش، باید کریدوری امن برای خروج کودکان پیش از حمله زمینی مهیا بشه. پیشتر یونیسف از کشته شدن 447 کودک فلسطینی در غزه خبر داده بود و گفته کشتار کودکان سریعا متوقف بشه. یونیسف همینطور گفته کودکان اسرائیلی هم که در غزه به گروگان گرفته شدن باید به سلامت و بلافاصله به خانواده هاشون برگردونده بشن و از طرفهای درگیر خواسته اجازه بدن کمک‌های بشردوستانه به کودکان در هر نقطه‌ای که هستن برسن. وزارت بهداشت غزه میگه تا به حال 1799 فلسطینی کشته و 6388 نفر دیگر زخمی شدند. یکی از اعضای تیم امدادرسانی در نوار غزه هم از کمبود تجهیزات و نیروی انسانی خبر داده. ابراهیم همدان که خودش هم زخمی شده میگه وسعت ویرانی این جنگ فراتر از تصور اوه که در چندین جنگ دیگه به عنوان تیم امدادی کار کرده. ما معمولا یکی دو روز در هفته کار میکنیم، اما وقتی وضعیت اینطوریه بیوقفه کار. من صبح شنبه از خونه زدم بیرون. قرار بود 24 ساعت کار کنم، اما از اون زمان تا حالا سر کارم. هیچی در مورد خانواده‌ام نمیدونم، فقط تلفنی باهاشون حرف زدم. ما به یه مدرسه منتقل شدیم چون در زمان جنگ سال 2008 سایت‌ها، وسایل نقلیه و اعضای تیممون هدف قرار می‌گرفت. هر وقت جنگ باشه ما به مدارس منتقل میشیم. تو کل نوار غزه اینطوریه. همیشه به ما حمله میکنن. یه بار در حالی که داشتیم برای کمک میرفتیم بهمون حمله کردن. اگه ما رو میزنن پس با بقیه چی کار میکنن؟ خدا رو شکر که راننده آمبولانس و دکتر فقط کمی زخمی شدن. وقتی افراد تو ساختمان‌های 5-6 طبقه زخمی میشن ما تجهیزات نداریم. فقط یه ماشین آتش نشانی داریم. ما کامیون‌های بیشتر، بولدوزر و نیروی انسانی بیشتری می‌خوایم. ما فقط 12-13 نفریم. این جنگ اصلا قابل مقایسه با جنگ‌های سال‌های قبل نیست. غیر قابل تصوره. ساختمان‌ها رو روی سر ساکنینش خراب می‌کنن. تجهیزات نداریم و با دست میریم از زیر آبان درشون بیاریم. بچه‌ها میگن بابا دلمون برات تنگ شده، به خونه برگرد. اما بهشون میگم میدونم، ولی نمیتونم چون سر کارم. منم دلم برای خانواده‌ام تنگ میشه. ما هم انسانیم. دلمون برای عزیزانمون تنگ میشه. اما با وجود این وضعیت و این بمباران‌ها مصمم هستیم که تو تیم پزشکی بمونیم و به مردم خدمت کنیم. در حالی که آمار اسرا در دست حماس به 150 نفر رسیده، افراد زیادی هم ناپدید شدند. خانواده‌های زیادی در پی رد و نشانی از گمشدگانشون هستند، مثل گیلی رومن که خرابه‌های خانه‌شون رو به دنبال اثری برای پیدا کردن خواهر گمشده‌اش می‌گرده. من حتی با دیدن این تصاویر و ویرانی‌ها از درک آنچه اینجا برای خواهرم رخ داده احساس ویرانی و وحشت می‌کنم. با این همه ناامید نمیشم و در بالاترین حد ممکن عزم و اراده‌ام رو برای بازگردوندن خواهرم و همه زن‌ها و بچه‌هایی که دزدیده و مفقود شدن به کار می‌گیرم. دارم می‌بینم که سربازان اسرائیلی هر جا که بودن به اینجا برگشتن تا با ما متحد بشن و اوضاع رو آروم کنن. همکارم اردوان روزبه اینجا به ما پیوسته. حرفای نتانیاهو رو داشتم با دقت دنبال میکنم ببینم حرفی از یورش زمینی میزنه یا نه. فعلا نگفت، ولی اینکه از 1.1 میلیون خواستن که برن به سمت جنوب غزه، این زمزمه رو بیشتر کرده که احتمال ورود زمینی هر لحظه بیشتره. روز گذشته من سفر که به منطقه جنوبی نزدیک به غزه داشتم شاهد این بودم که تانک‌های بسیار زیادی در دپوهای مختلف آماده بودن. در یک جا نزدیک حدود 10 کیلومتری مرز غزه تقریبا شاهد حدود 200 تانک بودم. اونچه که من می‌دیدم آماده بودن و نیروهای یگانهای زمینی و گروه‌های مختلف از جمله آمادگی هلیکوپترها و چیزهای از این دست. چیزی که برای من مسلمه اینه که آنچه که ما از قرار شب هیچ کس راجبش صحبت نمی‌کنه، چون به طبع هیچ کسی نمیخوان یک نشانه‌ای بدن برای حالا برنامه‌ریزی کاری برای مقابله. اما حقیقت اینه که جامعه جهانی الان همه باور دارن که اتفاق قریب الوقوع همونجوری که پلیتیکو هم امروز نوشته بود که
دو تن از سران ارشد ارتش اسرائیل تایید کردن که حمله به روزهای آینده حتی نخواهد کشید. در دیدار با یک افسر امنیتی محلی دیروز من در شهر سترود همین جمله رو شنیدم و اونم تاکید میکرد که البته با نقدن که مایل نبود اسمش آورده بشه، میگفتش که به زودی از همین شهر ما آماده هستم برای حرکت می‌نویسم. ما دیدارهای امروز آقای بلینکن روز گذشته، دیدار امروز آقای لوید و صحبت‌هایی که توی کنفرانس خبری با بنیامین نتانیاهو داشت و همچنین با وزیر دفاع اسرائیل، همه اینا به نظر میرسه که نشان میده قرائن تلاش داره میشه کشورهای دیگر رو از این قائله دور نگه دارن. چون بلینکن ما میدونیم تماسی هم با اردن امروز داشته، با محمود عباس دیداری داشته. میبینه که محمود عباس اصلا تا این لحظه اصلا به طور جدی وارد این بحث نشده، که نشون میده که به هر حال همه دارن پرهیز میکنن. حتی جمهوری اسلامی و علی خامنه‌ای که 3 روز پیش انکار کرد مسئله همکاریش رو، گویی که امروز و مؤکداً گفته شد که به هر حال اگر انجام نداده اما در تدارک و تهیه این کار همکاری کافی رو کرده. من فکر می‌کنم تلاشی برای این هستش که یک جبهه واحد تشکیل بشه، جبهه واحدی که به طور دقیق فقط نشانه‌رویش در حال حاضر حماس باشه. اما اینی که چرا هنوز اسرائیل و حماس هم نکرده درش خیلی ساده است. من برای نمی‌فهمم که وقتی شما بیش از 1 میلیون شهروند در یک منطقه دارید که نظامی نیستن، زن و کودک هستن، طبیعی است که شما باید تمام تلاشتون رو بکنید که اونا وقت بدید برای اینکه از منطقه بخوان خارج بشن. و من فکر می‌کنم این وقت تمام شده، به خاطر اینکه اسرائیل هم بیش از این اگر صبر بکنه در واقع داره زیان میده و این زیان رو فکر می‌کنم نخواهد بده و نخواهد درگیر بشه به اینکه بمانه تا به هر حال این بهانه‌ای بشه برای این ادامه. اما واقعا من فکر می‌کنم روزهای آینده روزهای عجیب از ترکیب همه اینا در کنار هم دیگه، که طبیعتا برای ما روزنامه‌نگاران خیلی دلخراشه. خبر کشته شدن این خبرنگار یا در واقع فیلمبردار رویترز هست در نزدیکی مرز لبنان و اسرائیل. چه می‌دونیم در مورد او؟ من ویدیوها رو داشتم نگاه می‌کردم، یه بررسی کلی که داشتم می‌کردم، به هر حال همه چیز نشون نمیده که حتما اسرائیل. البته من دیدم که رویترز تایید کرد خودش که این تا از طریق خمپاراندازی بوده که از طرف اسرائیل شده. فراموش نکنید به هر حال الان ما در یک میدان آتش هستیم و ما خبرنگارا که وقتی درگیریم قسمت داستانی میدونیم که ممکنه شرایط این چنین وجود داشته باشه، از جمله اینکه بر اساس تجربه من در جنگ، چه در افغانستان چه در اوکراین و چه اینجا، واقعیت اینه که خبرنگارا همیشه در وضعیت کنترل شده حرکت نمی‌کنن و این طبیعی است که به نظر میاد حداقل اینی که قطعاً این نشانه روی با هدف زدن خبرنگار نبوده، قاعدتاً اون چه که به نظر میاد مگر عکسش ثابت بشه، ولی طبیعی است که خبرنگارا اصولاً در یک چارچوب مشخص بر اساس اون دستوری که داده میشه حرکت نمی‌کنن برای خبر بیشتر و متاسفانه ما شاهد این صحنه بودیم و فکر می‌کنم باز هم خواهیم بود. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم اینجا در اورشلیم با ما. وزیر دفاع آمریکا در سفرش به تل‌آویو از آمادگی پنتاگون برای ارسال کمک‌های نظامی بیشتر به اسرائیل خبر داده. لوید آستین گفته ناوگروه جرالد فورد آمریکا در منطقه مستقر شده و آمریکا به گفته آقای آستین مطمئن میشه اسرائیل امکانات لازم برای دفاع از خودش رو داشته باشه. وزیر دفاع آمریکا گفته زمان تسلیم شدن و انتقام نیست. آمریکا اطمینان حاصل خواهد کرد تا اسرائیل آنچه را که برای دفاع از خودش نیاز داره در اختیار داشته باشه و اسرائیل حق داره از مردم خودش محافظت کنه. حالا وقت قاطعیت، نه انتقام جویی، وقت هدفمندی، نه وحشت، وقت تامین امنیت، نه تسلیم شدن. ما از نزدیک با شرکای ارزشمند خودمون در سراسر منطقه در تماسیم و کمک‌های امنیتی وزارت دفاع آمریکا در حال حاضر به سرعت به اسرائیل میرسه. این کمک‌ها شامل مهمات و امکانات دفاع هوایی و سایر تجهیزات و منابع. حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی راهبردی از نیوکاسل، با مساق آریان، ناوگروه آمریکایی اومده. حرف از این هستش که یک ناو هواپیمابر دیگر آمریکایی هم راهی منطقه شده. بریتانیا هم گفته کمک‌های مشابهی داره میفرسته، ولی از آنچه که از مقامات همه کشورهای درگیر داریم میشنویم به نظر نمیاد که اونها قصد درگیر شدن مستقیم داشته باشن. بیشتر نیروی پشتیبانی هستند برای احتمال بزرگتر شدن این نبرد. اینطور نیست؟ همینطوره. کمک‌هایی رو که داره آمریکا ارائه میده به اسرائیل میشه به 2 بخش تقسیمش کرد. یه بخشش همونی که در گزارش شما اومده بود، ناو جرالد فورد
با یه رزمناو و 3 ناوشکن که خب به شرق دریای مدیترانه فرستاده شده. ناوگروه دیگری هم یعنی ناو هواپیمابر آیزنهاور با ناوهای همراه، آنها هم عازم منطقه هستند. این ناوگروه ها و ناوهایی رو که در واقع بریتانیا فرستاده، اینا بیشتر واقعا برای حماس نیست، برای احتیاطی که اگر دامنه جنگ توسعه پیدا بکنه و جبهه دیگری مثلا در شمال اسرائیل باز بشه. اما کمک های دیگری رو که داره آمریکا میفرسته، برای نمونه یکانهای عملیات ویژه فرستاده به اسرائیل برای اینکه کمک بکنن به اسرائیل برای تحریزی و اطلاعاتی و حتی کمک برای رهایی گروگانها اگر لازم باشه. البته تا حالا برابر گزارش‌هایی که ما داریم، بایدن موافقت نکرده که پرسنل آمریکایی مستقیم در عملیات شرکت بکنن. کمک‌های دیگر آمریکا کمک‌های تسلیحاتی است و مهمات و در واقع تجدید آماده. وقتی که تا حالا ما گزارش داریم که 600 تن مهمات اسرائیل استفاده کرده در غزه، اینا باید تجدید بشه. و همینطور موشک‌های اینترسپتر یا رهگیر برای گنبد آهنین که بخشی از این قطعاتش در آمریکا ساخته میشه، اینها رو هم آمریکا فرستاده. در عین حال به نظر میرسه که آمریکا یه تعداد زیادی یک کیت‌های مخصوصی هست به اسم، ما بهش میگیم جیدم کیت، که این کیت‌ها یعنی مهمات تهاجم مستقیم مشترک، اینا بمبای سقوط آزاد تبدیل میکنه به بمبای هوشمند که مثل اینکه اسرائیل اینا رو خواسته. همه اینا میتونه کمک بکنه اگر دامنه جنگ توسعه پیدا بکنه، که امکانش به باور من خیلی کمه. هواپیماهای یعنی ناو هواپیمابر آمریکایی جرالد فورد یا ناو دیگرش به اضافه ناوهای دیگه، اینا در زمینه اطلاعات، تجسس و شناسایی و لینک شدن به سیستم فرماندهی و کنترل اسرائیل کمک‌های شایسته‌ای رو میتونن به این کشور بکنن. سپاسگزارم از شما حسین آریان، تحلیلگر امور نظامی و راهبردی از نیوکاسل. بیننده پوشش ویژه برنامه 24 در ایران اینترنشنال هستید از جنگ اسرائیل و حماس. زنده داریم از نیویورک تعدادی از کسانی که به نظر میاد طرفداران فلسطینی ها باشند در این شهر تجمع کردن. میدونید که در چند روز گذشته تجمعات مختلفی در پایتخت‌های اروپایی عمدتاً برگزار شده، از جمله دیشب در پاریس، علیرغم اینکه نیروهای امنیتی ممنوع اعلام کرده بودند این حضور رو. تظاهرات دیگری هم در حمایت از اسرائیل در نقاط مختلف جهان برگزار شده. در بعضی از تظاهرات ها به خصوص در کانادا و بعضی در ایالات متحده شعارهایی هم حتی در حمایت از حماس سر داده شده که واکنش‌های منفی زیادی رو اینجا در اسرائیل به همراه داشته. تصاویر زنده رو دارید می‌بینید از نیویورک. یوآف گالانت وزیر دفاع اسرائیل در نشست مشترک با همتای آمریکاییش به خبرنگاران گفته حماس و حزب الله بخشی از به گفته او محور شرارت و ایده حمله به اسرائیل هم مال جمهوری اسلامی ایران بوده. ایران، حزب الله و حماس یک محورند، محور شرارت. همه چیز به طور عموم از ایران هدایت میشه. اجازه از ایران صادر میشه، پول توسط ایران تأمین میشه و ایده ها در ایران شکل میگیرن. بنابراین اهمیتی نداره که اونا اجازه داده باشند یا نداده باشند. ایده ایران. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه اینجا در اورشلیم، دوباره به ما پیوسته. ممنونم آقای امیر که تشریف آوردید. زمزمه‌شو میکنن حرف ایران رو در گفته‌هاش و مقامات اسرائیلی، مستقیما با احتیاط البته انگشت اتهام متوجه تهران نمیکنن، ولی اینطور هم نیستش که تهران رو مبرا بدونن از دست داشتن در این حمله. نه، مسلم این است که حکومت اسلامی ایران در تامین اسلحه، در دادن پول، در تعلیمات نظامی و چریکی نقش برجسته‌ای داشته. اگر حکومت ایران نبود احتمال زیاد داره که این جنگ اتفاق نمی‌افتاد.
این درست قبول دارم، ولی در ضمن از نقش دولت قطر نباید غافل شد. قطر با عربستان سعودی نزاع دیرین دارن بر سر رهبری حوزه خلیج فارس و حتی دنیای اسلام، و قطر یکی از تأمین کنندگان عمده پول برای حماس و جهاد اسلامی هست. از سوی دیگر حماس یک سازمان اهل تسنن هست، حکومت ایران شیعه است و حماس می‌خواهد که تاج رهبری مسجد الاقصی، یعنی متولی بودن مسجد الاقصی رو به خودش اختصاص بده، به خاطر اینکه میخواهد که جانشین محمود عباس بشه. اینها همه عواملی است که من رو به این نتیجه میرسونه که موعد طرح اصلی، طرح کلی مسلماً الهام گرفته از رژیم ایرانه، ولی تعیین تاریخ به نیست که اینها حتی به حکومت ایران هم در مورد تاریخ معین تعیین شده حمله اطلاعی نداده بودند. یه فرض دیگر من این است که سازمان اطلاعات اسرائیل موساد بسیار قوی هست، حتی در داخل ستاد فرماندهی سپاه پاسداران در ایران، و اگر سپاه پاسداران اطلاع داشت مسلماً این اطلاع به اسرائیل هم این نکته میرسه. خوبی است که میگید آقای امیر. امروز خبرگزاری اسرائیلی گزارش دادن که IDF ارتش اسرائیل گمان میکنه که احتمالاً تا حدود 2500 نفر از فلسطینیان مسلح وارد خاک اسرائیل شدن در روز شنبه که 70% حماس بودن. خیلی تصورش دشواره که چطور 2500 نفر میدونستن در مورد این عملیات، حداقل دیگه اون تعدادی که وارد خاک شدن، طبیعتا بعضی هم پشتیبانی بودن در داخل خاک غزه، و این اطلاعات به دست اسرائیل نرسید. چطور ممکنه؟ بله ببینید اطلاعات رو داشتن. محمد ضیف که یکی از سخنگویان ارشد حماس هست، 3 روز قبل از این حمله یک مانور در نزدیکی مرز اسرائیل انجام دادن که شامل نبردهای زمینی و دریایی و حتی شلیک موشک و شلیک خمپاره بود، و ضیف صریحاً گفت که این مقدمه است برای حمله به اسرائیل. منتها اسرائیل به همان دامی افتاد که 50 سال پیش در جنگ یوم کیپور بود. یعنی سازمان‌های اطلاعاتی اسرائیل و رکن اطلاعات ستاد ارتش اینها آگاهی داشتند، ولی نتیجه‌ای که گرفتن این بود که این یکی دیگه از مانورها است و به این ترتیب غافلگیر شدند، و این یک درس عبرتی است برای حکومت اسرائیل که دفعه بعد ترتیب بده که از این غافلگیری ها جلوگیری بشه. و الان شما میبینید هر کوچکترین اتفاقی که در مرزهای شمالی اسرائیل میفته و حتی در مرز اسرائیل با غزه، اگر یک پرنده هوایی نظامی پرواز میکنه یا تصور میکنن که یک گلایدر به پرواز در آمده، فوراً اعلام خطر میکنن، فوراً به مردم دستور میدن که به پناهگاه ها برن، و اکثر این موارد شاید 90% معلوم شده که این هشدارهای بیجا بوده و فقط از روی احتیاط بوده. این تجربه تلخی شده برای اسرائیل. حرف مقامات آمریکایی رو که میشنوید، چه رئیس جمهوری آمریکا چه وزیر دفاع که الان اینجا در اسرائیل هست، چقدر فکر میکنید تا اندازه‌ای دولت بایدن، دولت فعلی ایالات متحده آمریکا میخواد حتی میزان واکنشی رو که اسرائیل احتمالاً نشون خواهد داد مدیریت بکنه؟ بله این سوال کاملا درستی و به جا هست، به خاطر اینکه هم آمدن لوید آستین و هم دیدار بلینکن و هم تماس‌ها و تلفن‌هایی که بین آقای بایدن و نتانیاهو رد و بدل شد، همه به هدف مهار کردن اسرائیل که این جنگ در یک محدوده کوچکی باقی بمونه و گسترش پیدا نکنه. در واقع الان این جنگ یک جنگ جهانگیره، به خاطر اینکه آلمان، فرانسه، بریتانیا، ایالات متحده، حتی روسیه و کشورهای دیگر هم درگیر هستن، و این در حالی که کشورهای عرب به شدت میکوشند که از صحنه بیرون باشن. الان این خطری است که ممکنه گسترش پیدا کنه. تمام چشم‌ها به طرف شمال اسرائیل
و مرز با لبنان دوخته شده و حزب الله هم منتظر ببینه که عملیات اسرائیل در غزه به چه مرحله میرسه، چه نتایجی داره، اون موقع تصمیم بگیره. حسین امیرعبداللهیان میهمان حزب الله در لبنان بود، مذاکرات گسترده‌ای اونجا انجام گرفت و در همین حال هم اسرائیل بلندپایگان نظامی و فرماندهان ارشد پیشین و کنونی اسرائیل هم کم کم دیگه الان به اهالی غزه، شهر غزه دستور میدن که خانه های خودتون رو تخلیه بکنید. مسلماً حمله زمینی اسرائیل تا 10-15 ساعت دیگر انجام خواهد شد، در حالی که هدف بمباران‌های هوایی این بود که مواضعی رو که قابل تشخیص نابود بکنن و مقداری از ساختمان‌های آسمان خراش‌ها رو ویران بکنن. الان مأموریت نیروی زمینی اسرائیل این است که بره تونل‌ها رو پیدا بکنه و تونل‌ها رو نابود بکنه. بیش از 5 کیلومتر تونل هست در اونجا که انبار اسلحه است، انبار بنزین، انبار مهمات ستاد فرماندهی و سنگر برای سربازان یا رزمندگان حماس و همچنین پایگاه‌هایی است برای پرتاب موشک به داخل اسرائیل. این رو جز با حمله زمینی نمیشه از بین برد. حمله هوایی تقریبا تکمیل شده، اون چرا که میخواستن انجام دادن، الان هم برای دادن که اونها هرچه زودتر دور بشن از محل. فکر میکنم که تا 10-15 ساعت دیگر حمله زمینی شروع بشه. سپاسگزارم از شما منشه امیر، کارشناس مسائل خاورمیانه اینجا در اورشلیم با ما. اسوسییتد پرس میگه حماس حدود 1 ماه پیش ویدئویی رو در شبکه اجتماعیش منتشر کرد که نشون میده این گروه حمله به اسرائیل رو آزادانه و آشکارا تمرین میکرده. ویدئوی تبلیغاتی 2 دقیقه‌ای که حماس 12 سپتامبر اون رو در تلگرام منتشر کرده نشون میده جنگجویان حماس از مواد منفجره برای عبور از ماکت یک دروازه مرزی استفاده میکنند. ساختمان به ساختمان یک شهرک اسرائیلی شبیه سازی شده رو جستجو میکنن و به سمت اهداف کاغذی به شکل انسان شلیک میکنن. اسوسییتد پرس با بررسی تصاویر ماهواره‌ای گفته حماس این تمرین‌ها رو در سواحل جنوبی نوار غزه انجام میداده. بن سبتی پژوهشگر امور اسرائیل در تل‌آویو با ماست. آقای سبتی، هرچه میگذره به نظر میاد که شواهد بیشتری وجود داره که اطلاعات کافی بوده که سرویس‌های اطلاعاتی اسرائیلی بهش دست پیدا بکنند و بتونن تا اندازه پیش بینی بکنن حمله این چنینی رو. همین مدارکی که اسوسییتد پرس نشون داده، همین حرفایی که الان به آقای امیر هم نقل قولش رو گفتم که ارتش اسرائیل میگه گمان میکنه 2500 نفر وارد خاک اسرائیل شدن. خیلی دشوار هست باورش که چطور اینقدر اشتباه فنی و اطلاعاتی صورت گرفته و اسرائیل نتونسته پیش بینی بکنه این حمله رو. با سلام و شب بخیر به شما و بینندگان. اولا من بگم که در همین دقیقه آخر 10 موشک به تل‌آویو، رمتگن، دقیقاً مرکز اسرائیل شلیک شد و تمام صفحه تلویزیون پر از هشدار شده بود. اصلا تا حالا اینقدر من ندیده بودم در این 2 روز آخر و امیدوارم که همه خوب باشن. در مورد سوال شما، بله، خب یک فیلم دیگه هم پخش میشه از این که اینها تمرین کردن و ساختمان‌ها رو شبیه سازی کرده بودن و حمله رو شبیه سازی کرده بودن. بله، تمام این مسائل آشکار بود و جلوی چشم اسرائیلی ها بود و به خوبی میتونستن از دور از نزدیک این تمرینات رو ببینن. من خودم شخصا یادمه که هفته قبل از حمله من در تلویزیون اسرائیل این چیزها رو نشون دادن و یک عده موتور سوار انگار حمله می‌کردن به اون منطقه مرز و منطقه حصار و اسرائیلی ها به شوخی گرفتن. من چند وقت پیش به شما گفتم که در اسرائیل نسبت به حماس یک چیزی خار شمردن وجود داره و اونها رو جدی زیاد نگرفتن. تمام توجه اسرائیل، شاید این هم یک عملیات روانشناسی بوده، تمام توجه اسرائیل نسبت به مرز شمال و حزب الله بود در ماه‌های آخر، حتی در سال‌های آخر، و همیشه حماس رو خیلی سطح پایین‌تر حساب می‌کردن، خیلی بی سر و پاتر حساب می‌کردن و هر دفعه یه شلیکی می‌شد، یک چیزی می‌شد، موضوع رو سر هم می‌آوردن و کم می‌گرفتن این موضوع رو، چون هم تعدادشون رو کم می‌گرفتن، هم توانایی‌هاشون رو خیلی خیلی خار و کم حساب می‌کردن. ولی ما می‌بینیم که واقعا دوباره بعد از 50 سال حماس دوباره همون
مسئله رو تکرار کرده، از داخل یک مانور، از داخل یک تمرین وارد مسئله واقعی شده. همونطور که مصری‌ها و سوری‌ها اسرائیل رو 50 سال پیش گول زدن و یک تمرینی انگار به وجود آوردن و همه ژنرال‌های اسرائیلی، اطلاعات اسرائیل فکر می‌کردن که این فقط یک تمرینه و از داخل همون تمرین از کانال سوئز رد شدن و همینطور در شمال اسرائیل. و الان حماس با این کوچک بودنش در واقع در مقابل ارتش واقعا خیلی بزرگتر، خیلی مسلح‌تر، خیلی پیشرفته‌تر اسرائیل الان کاری کرده که مردم اسرائیل الان سرخورده هستند و بسیار ناراحت هستند. ببینید شما که الان اونجا نشستین، الان باید جمعه شبی هست که همه اسرائیلی ها به رستوران ها میرن، به گردش میرن، خیابون ها شلوغ هست و الان تمام اسرائیل سرخورده، سوت و کور، جاده ها بسته، همه نزدیک به پناهگاه ها نشستن و این متاسفانه کاری هست که حماس با گول زدن و با اون عملیات روانی به خوبی تونست به دست بیاره. و ما الان چند دقیقه پیش از قبل از این حمله آخر هم آقای نتانیاهو صحبت کرد، ولی خیلی کلیگویی کرد و راه حل مناسبی فعلا نداد و باید اینجا یک رهبری جدید، یک فکر و ابتکار جدیدی در اسرائیل به وجود بیاد که این مسئله رو بتونه حل کنه و امید جدیدی به مردم بده. ممنونم از شما. بن ثبتی، پژوهشگر امور اسرائیل در تل آویو. بیننده پوشش ویژه ما هستید از ایران اینترنشنال از جنگ اسرائیل و حماس. تصاویر زنده داریم از مرکز نیویورک در ایالات متحده. طرفداران مردم فلسطین رو می‌بینید که تجمع کردند در روزهای گذشته در بسیاری از شهرهای مهم آمریکای شمالی و همینطور اروپا تظاهرات مشابهی در جریان بوده و البته در خاورمیانه در بعضی از این موارد تظاهرات طرفداران فلسطینیان با شعارهای تندی هم همراه بوده. تظاهرات مشابهی هم البته در حمایت از اسرائیل در نقاط مختلف جهان برگزار شده. تصاویر زنده رو می‌بینید از نیویورک. در بحبوحه تشدید تنش‌ها در سراسر جهان بعد از حمله حماس به اسرائیل، ساعتی پیش در شمال پاریس یک مرد روسی چچنی تبار که قبلا هم تحت نظارت سرویس‌های امنیتی فرانسه به ظن افراطگرایی بود، معلم دبیرستانش رو به قتل رسونده و 2 نفر دیگر رو به شدت زخمی کرده. همزمان رئیس جمهوری فرانسه گفته دولت برای تقویت حفاظت پلیس از اماکن یهودی از جمله مدارس و کنیسه‌ها اقدام کرده و هیچ توجیهی برای جنایت وجود نداره. من میدانم هموطنان یهودی ما چقدر میترسند که شاهد ظهور دوباره خشونت‌های یهودی ستیزانه باشند. من همچنین درک میکنم که هموطنان مسلمان ما چقدر نگران هستند که ببینند مقایسه‌های غلط همه را گمراه میکند. ما همیشه میجنگیم تا هیچ کس در فرانسه نترسد. نباید بین ما شک و تفرقه وجود داشته باشد. جلال ایجادی، استاد جامعه شناسی دانشگاه کنم در پاریس به ما پیوسته. آقای ایجادی، یک نگرانی بسیار عمده الان وجود داره به خصوص در پایتخت‌های اروپایی همونطور در آمریکای شمالی که این حمایت‌هایی که از فلسطینیان داره میشه در مواردی چقدر میتونه به خشونت بیانجامه، چون دیدیم بعضی از کسانی که در این تظاهرات شرکت کردن، طبیعتا نه همشون، علنا از اقدامات حماس دفاع کردن. بله کاملا درست است، به خاطر اینکه در فرانسه همون که شما نیز می‌دانید کشوری هست که بیشترین تهدیدات اسلامیستی در این کشور صورت می‌گیرد. تاریخ معاصر این کشور پیوسته از شما این رو در نظر بگیرید، کشتن کودکان در واقع یهودی در یک مدرسه، در کشتن در واقع هیئت تحریری شارلی ابدو گرفته تا چند سال پیش بود که سر یکی از آموزگاران رو در واقع قتل کردن و امروز هم همون گونه که اشاره فرمودید در ارتباط با در واقع یک مدرسه دیگر سر یک در واقع یک استاد یا آموزگار دیگر رو کشتن و چند نفر رو زخمی کردن. به این ترتیب هستش که امروز ما می‌بینیم که جریانات اسلامی نسبت به فرانسه بیشترین و بالاترین حساسیت رو نشون میدن که علیه فرانسه اقدام بکنن و همه تظاهرات و همه شرایطی که در جاهای دیگر هست از جمله حملات تروریستی حماس
علیه اسرائیل برای اسلامگرایان پیوسته یک شرایط مناسبی هست که اونها بتوانند از در واقع حساسیت بخشی کوچک از مسلمانان سوء استفاده بکنن و بنابراین نظم عمومی رو برهم بزنن. همون گونه که شما اشاره کردید، اینهایی که در واقع جمع شده بودن در چند روز پیش در فردای تجاوز حماس به اسرائیل شعار میدادن که اسرائیل قاتل است و مکرون شریک جرم است. پس بنابراین اینها خواستشون چیست؟ خواستشون تقویت تمام جریانات تروریستی هست و به این ترتیب هستش که در جامعه فرانسه به عنوان یک اقدام ضد نظم عمومی تلقی می شود. ممنونم از شما جلال ایجادی، استاد جامعه شناسی دانشگاه کنم در پاریس. تصاویر زنده داریم از بیمارستانی در غزه. گمان میکنم بیرون بیمارستان شفا باید باشه که محل اصلی درمان بسیاری از زخمی‌های این روزها در غزه است. بله، بیمارستان شفا رو میبینید در شهر غزه. اتفاقا در همون تقریبا منطقه قرار داره که اسرائیل از ساکنانش خواسته که منطقه رو ترک بکنن، به سمت جنوب اسرائیل برن. نزدیک 1.1 میلیون نفر ساکن این منطقه هستن، تقریبا نیمی از جمعیت غزه، و ترک 24 ساعته منطقه به گمان بسیاری میتونه بسیار دشوار باشه. از جمله آنتونیو گوترش دبیرکل سازمان ملل گفته که تخلیه شمال غزه عملاً غیر ممکن هست با توجه به زمان کمی که مقامات اسرائیلی به ساکنان این منطقه دادند. کمی پیشتر از مهمانمان آقای منشه امیر شنیدید که او گمان میکنه که احتمالاً در 14-15 ساعت پیش رو ممکن هست که یورش زمینی ارتش اسرائیل به داخل خاک غزه شروع بشه و این میتونه فصل تازه از نبردهای اسرائیل با حماس باشه. میدونید که از سال 2005-2006 اسرائیل عملاً غزه رو به طور کامل ترک کرده، هرچند اون رو در محاصره داره، اما کنترل و مدیریت و دولت محلی اونجا در دست گروه حماس بوده. تصاویر زنده رو می‌بینید از بیمارستان شفا در غزه. در واشنگتن دی سی روز دوم نشستی که توسط سازمان نفتی اتحادیه ملی برای دموکراسی در ایران برای بررسی تحولات سیاسی ایران برپا شده برگزار شد. همکارم گلاره هان در حاشیه نشست نفتی با موضوع ایران در واشنگتن گفتگویی داشته با لن خودورکوفسکی، مشاور ارشد برایان هوک، نماینده ویژه پیشین آمریکا در امور ایران، و از او درباره ارتباط تهران با حمله حماس به اسرائیل و همینطور احتمال مسدود شدن دوباره 6 میلیارد دلار پولهای تهران در بانک قطر پرسید. کاملا مشخصه که حماس بیشتر از 90% دارایی‌هاش رو از رژیم ایران تامین کرده. در طول سالهای گذشته جمهوری اسلامی نه تنها به حماس بلکه به حزب الله و جهاد اسلامی میلیاردها دلار پول تزریق کرده و این باور کردنی نیست که شبه نظامیان تحت حمایت این رژیم همچین حمله بی سابقه و منظمی رو در خاک اسرائیل بدون اجازه جمهوری اسلامی انجام بدن. این غیر ممکنه. سیاستمداران ممکنه چیزهایی رو بگن که به لحاظ سیاسی درست به نظر برسه و من مطمئنم دولت بایدن از عملکرد خودشون در قبال جمهوری اسلامی در سالهای اخیر شرمنده است. اگر از این 6 میلیارد دلاری که احتمالاً به ایران بفرستن نهایتاً بگذریم، نماینده بایدن در امور ایران در حال حاضر زیر تحقیقات FBI. به نظر میرسه که جاسوسی تو سیستم آمریکاست که داره با رژیم ایران همکاری میکنه و من اینو خوب میفهمم که چرا بایدن نمیخواد به این اعتراف کنه، چون شرم‌آوره. دلیل دیگه‌ای که فعلا سراغ تهران نمیرن اینه که نمیخوان باهاشون مستقیما مواجه بشن. ولی یادمونه که ترامپ خطاب به رژیم گفت اگر یک مؤثر شهروندای ما کم بشه شما رو مسئول میدونیم. اما چیزی که عوض شده صراحت نداشتن بایدن در مقابل رژیم جمهوری اسلامیه. ببینید این 6 میلیارد دلار اصلا از اول نباید آزاد میشد. این پولیه که برای حمایت از تروریسم توسط یک دولت تروریستی خرج میشه. دولتی که سالهاست میگه آمریکا شیطان بزرگه و اسرائیل شیطان کوچیک و شعار مرگ بر آمریکا و اسرائیل میده. رژیم کاری که میگه رو انجام میده. اگر پول داشته باشن همین کارو میکنن. توافق با جمهوری اسلامی در بهترین حالت بی‌مسئولیتی و در بدترین حالت خطرناکه. لن خودورکوفسکی بود، مشاور ارشد برایان هوک، نماینده ویژه پیشین آمریکا در امور ایران. بخش دیگری از مصاحبه با او رو داریم در مورد ایران.
دولت بایدن آشکارا عملکردی خلاف ترامپ داره. به جای فشار حداکثری به سمت مماشات حداکثری رفته و نتیجهش هم همون چیزی که در آخر هفته دیدیم. وقتی ترامپ کاخ سفید رو ترک کرد، رژیم در آستانه ورشکستگی بود. امروز 70 میلیارد دلار ذخیره ارزی داره. نفتش رو بدون هیچ دردسری تو بازار سیاه داره میفروشه و همه اینا به خاطر اینه که تحریم‌های دوران ترامپ اجرایی نشده. این باعث شده رژیم منابع بیشتری در اختیار داشته باشه تا به امنیت ملی ما حمله کنه و اون رو تهدید کنه. من امیدوارم وضعیت اسرائیل باعث بشه بایدن حتی اگر بهش اعتراف نکنه، سیاست‌هاش رو در قبال جمهوری اسلامی متوقف کنه و امیدوارم در صورت به قدرت رسیدن یک جمهوری خواه روند تمام این سیاست‌ها معکوس بشه و به پایان برسه. وقتی با یک رژیم تروریست روبرو هستیم، تمام گزینه‌ها باید روی میز باشه. نمی‌خوایم اول بریم سراغ سخت‌ترین گزینه‌ها، ولی تمام گزینه‌ها از جمله عملیات نظامی، فشار اقتصادی و سیاسی و هر گونه گزینه دیگه‌ای باید روی میز باشه. ما گزینه‌ای جز حمایت از اسرائیل نداریم. اسرائیل متحد ما و شریک ما در بخش‌های مختلف نظامی، اطلاعاتی، سیاسی، اقتصادی و بسیاری از جنبه‌های دیگه است. مردم دو کشور ارزش‌های مشترکی دارند. اسرائیل دوست ماست و وقتی دوست ما با مشکلی روبروه باید ازش حمایت کنیم. امیدوارم این حمایت که بین احزاب سیاسی مختلف آمریکا از اسرائیل وجود داره در آینده هم ادامه داشته باشه. اگر بخوام یک پیشنهاد به بایدن بدم اینه که آمریکا و متحدانش باید بهای چنین اقداماتی رو برای جمهوری اسلامی به قدری سنگین کنن که دیگه شاهد اتفاقاتی از این دست نباشیم. لن خودورکوفسکی بود، مشاور ارشد برایان هوک، نماینده پیشین ویژه آمریکا در امور ایران. خود گلاره هان که این مصاحبه را انجام داده الان از محل کنفرانس نفتی در مرکز واشنگتن دی سی به ما پیوسته. گلاره، چه گذشت امروز در این کنفرانس؟ کنفرانس در 4 پنل برگزار شد. پنل اول بیشتر متمرکز بود برای چطور میشه دولت‌های غربی رو مجبور کرد کار بیشتر از محکوم کردن و ابراز ترس و همدردی به مردم ایران بکنن و اونها رو مجبور ارائه بدن برای حل بحران ایران در نقض حقوق بشر در داخل ایران. حمایت‌های جمهوری اسلامی گلاره، من عذرخواهی می‌کنم ازت. گلاره، من ازت عذرخواهی می‌کنم. میکروفونت فکر می‌کنم مشکلی داره، ما صدا تو به درستی نمی‌شنویم. امیدوارم در بخش‌های بعدی خبر بتونیم دوباره سراغت بیایم. گلاره هان در مرکز واشنگتن دی سی در کنفرانس نفتی. بیننده پوشش ویژه ما هستید از اورشلیم در ششمین روز از جنگ اسرائیل با حماس. همکارم رضا محدث اینجا به ما پیوسته که تازه هم از واشنگتن به اینجا رسیده. از تجربه سفرت اول بگو چطور بود فرودگاه؟ چون ما که اومدیم همون موقع یکم پیشترش راکت زده بودن، شرایط سورئالی بود واقعا و بسیاری از پروازها کنسل بود. اومدن شما چطور بود؟ تجربه ما هم واقعا تجربه جالب بود. من به همراه فیلمبردارمون اومدم. اجازه بده اول از آمریکا شروع بکنم که در فرودگاه نیویورک تدابیر شدید امنیتی، حالا نمیدونم در مورد تمام پروازهای اسرائیل این اتفاق میفته یا این پروازهای ویژه که به نوعی تنها پروازهایی هستش که خطوط هوایی اسرائیل برقرار میکنه برای اینکه سربازانش و اون رزرویستایی که قرار بیان و بیارن، یا اینکه معمولا اینجوریه. تدابیر شدید امنیتی، پلیس مسلح گیتی رو که مسافرین عازم اسرائیل بودن رو پوشش داده بود، سگ‌های بمبیاب اونجا بودن و خلاصه خیلی شرایط سورئالی از همونجا در فرودگاه نیویورک برای ما ایجاد شد. اما در فرودگاه تل‌آویو چیزی که خیلی نظر منو به خودش گرفت، اولا پرواز ما فردا پر بود از جوانانی که داشتن می اومدن به اینجا و من در فرودگاه دیدم واقعا در قسمت ورودی های فرودگاه بنگوریون تل‌آویو که اتفاقا همین الان تصاویر زنده بنگوریون هم داریم نشون میدیم. آره، مملو بود از کسانی که داشتن از اقصی نقاط دنیا با آخرین پروازایی که میتونستن، پرواز دبی بود، پروازی بود که ما بودیم باهاش، خودشون رو میرسوندن، همه با ساک‌های گلوله. خیلی جالب نکاتی که من دیدم، مثلا جلیقه‌های ضد گلوله با خودشون می آوردن و این چیزایی بود که نظر من اون طرف. اما چیزی که جلب نظر میکرد خارجی‌هایی بودند که داشتن فرودگاه تل‌آویو رو ترک میکردن. میز مخصوص سفارت کانادا برپا شده بود، کانادی‌های زیادی وایساده بودن تو صف، آماده میشدن، ثبت نام میکردن تا با پرواز حدود
300-400 نفر از خیلی از پروازهای تجاری هم لغو شده دیگه، پروازهای چارتره که دولت‌ها می‌ذارن. که می‌خواستیم بیایم، بسیاری از پروازها از که می‌خواستیم بریم از لندن بیایم یا از نقاط دیگه اروپا لغو شده. همین الان وزارت خارجه آمریکا اعلام کرده که اولین پروازی که مسافرین شهروندان آمریکایی ساکن اسرائیل رو از فرودگاه ترک کرده، از فرودگاه تل‌آویو و عازم اروپا شده. به نظر میاد که میرن یونان و از اونجا مسیرشون رو پی میگیرن و به هر حال میگم یعنی تمام شرایط داره. اینجوری یه صحبتایی هم شده بود که به هر حال آقای مناشه امیر هم اشاره کردن که قرار حمله زمینی آغاز بشه طی ساعات آینده. فکر میکنم که تمام کشورهای مختلف در تلاشن که شهروندان خودشون رو خارج بکنن از اینجا. خیلی جالبه برای من تجربه اول در اسرائیل، روزی که واقعا شهر اورشلیم رو که با ماشین توش میری واقعا هیچ کسی نیست، هیچ مغازه‌ای باز نیست و حالا شاید دلیلش جمعه هم مزید برای علت شده باشه. ولی از محلی ها هم میپرسم، حتی روزهای قبل از اینکه تو بیای میگن به شکل بی سابقه ای الان خلوت هست خیابون ها. اصلا باور نکردنی این ساعت از روز و خلوتی خیابون های حالت یک غمی توی شهر هست، توی مردم هم که باهاشون و تو هتل اون چند نفری که ما باهاشون مواجه شدیم یه غم و یه ناراحتی توی چهره همه اونها میشه. حتی تو فرودگاه کسایی که با ما برای کارهای گمرکی وسایلمون رو انجام میدادن اونها هم خیلی ناراحت بودن، میگفتن ببینید چه اتفاقی افتاده، خبرها رو کامل پوشش بدید و بگید که چه اتفاقی داره میفته در اسرائیل. این غمی که میگی در سراسر منطقه است، یعنی در اون بر مرز هم در غزه هم شاید حتی به شکلی الان که بمباران شروع شده بدتر هم باشه. در مرز شمالی با لبنان هم تبادل آتش صورت گرفته و دردناک طبیعتاً برای همسنفی‌های ما کشته شدن یکی از خبرنگاران، یک فیلمبردار رویترز. آره فیلمبردار رویترز الان واقعا خبریه که تکان دهنده است و فکر میکنم که آخریش هم نباشه، امیدوارم آخریش باشه ولی واقعا فکر نمیکنم آخریش باشه. سفیر اسرائیل در سازمان ملل دقایقی پیش صحبت کرد در مورد همین و گفته که درباره کشته شدن فیلمبردار رویترز تحقیقات کامل رو گفته انجام میدیم. خود رویترز هم که بیانیه داده تایید کرده مرگ اون رو، گفته بوده که به همراه یه تیمی که 2 نفر دیگه‌شون هم ظاهرا مجروح شدن در این حمله، گفته که نمیدونیم آتشبار از سمت کدوم ور بوده، از طرف اسرائیلی بوده یا از طرف نیروهای لبنانی. به هر حال گفته که برای در حقیقت فید زنده، تصاویر زنده رو این گروه ارسال می‌کردن برای رویترز که این اتفاق افتاده. ویدیوش هم هست، واقعا ویدیوی دلخراشه. یه نکته دیگه هم که مدیر دفتر رویترز در عراق گفته که ارتش اسرائیل در حال گله‌باران منطقه‌ای بوده، باز هم اون نتونسته تایید بکنه که این حملات از سمت اسرائیلی‌ها صورت گرفته، یعنی در حقیقت کشته شدن این خبرنگار، این فیلمبردار رویترز بر اثر حملات اسرائیل بوده یا طرف لبنانی. فرد ممنونم از رضا محدث اینجا در اورشلیم با ما و خوش آمدید به اسرائیل. ممنونم از شما که پوشش ویژه ما رو اینجا در اورشلیم دنبال می‌کنید. تصاویر زنده داریم از آسمان تاریک غزه که از 2 روز پیش به خاطر قطع شدن برق در تاریکی تقریبا کامل فرو رفته، به جز کسانی که ژنراتور دارن. طبیعتاً همونطور که پیشتر بهتون گفتم آنتونیو گوترش دبیر کل سازمان ملل هشدار داده که درخواست اسرائیل برای تخلیه گسترده غزه میتونه عواقب انسانی ویرانگری داشته باشه و گفته که عملاً غیر ممکن هست. نماینده اسرائیل در سازمان ملل گیلاد اردان که اتفاقاً چند هفته پیش هم در برنامه خود ما حضور داشت، گفته اسرائیل درباره کشته شدن فیلمبردار رویترز تحقیق میکنه. همونطور که رضا هم بهش اشاره کرد، سفیر اسرائیل در این 24 ساعته گذشته تنش لفظی هم با سازمان ملل داشته به خاطر واکنش‌هایی که به بحران در نوار غزه نشون دادن. پوشش ویژه ما همچنان اینجا در اورشلیم ادامه داره. جیمز پترسون وزیر کشور استرالیا در دولت سایه در جریان حضورش در گرد همایی برای همبستگی با مردم و کشور اسرائیل در گفتگوی با همکارم علیرضا محبی گفته که ما همبسته اسرائیل هستیم و در مقابل حماس که مورد حمایت جمهوری اسلامی و سپاه پاسداران انقلاب اسلامی می‌ایستیم. معاون رهبر حزب لیبرال در ایالت ویکتوریا هم گفته که حماس دشمن مشترک استرالیا و متحدانشه.
هزاران نفر اکنون اینجا گرد هم آمدند تا پیامی بسیار قوی بفرستند که جامعه یهودیان اینجا در استرالیا و ملبورن امن است. ما در برابر حملاتی که توسط رژیم ایران و سپاه پاسداران علیه مردم اسرائیل و از طریق گروه تروریستی حماس انجام می شود ایستاده‌ایم. حماس به دلیل همین اعمال تروریستی که شاهدش هستیم به عنوان یک سازمان تروریستی در استرالیا شناخته می شود. ما در کنار اسرائیل هستیم و همیشه خواهیم بود. حمله به اسرائیل حمله به جامعه یهودیان هم هست. هیچ کس نباید در خانه خود احساس ناامنی کند. ما باید در مقابل یهودی ستیزی در هر کجا که باشد بایستیم و حماس را پاسخگوی اعمال تروریستی خودش کنیم. همه باید در مقابل حماس بایستیم. آنها دشمن مشترک همه ما هستند. ما باید برای شکست تروریسم متحد باشیم. این همان منظوری است که همه ما امروز برای آن در اینجا جمع شده ایم. شهروندان ما باید امن باشند و بتوانند خانه‌های خود را ترک کنند و از اسرائیل و جامعه یهودی حمایت کنند. من از همه حاضران در اینجا تشکر می‌کنم. بسیاری از آنها نمی‌خواستند امروز اینجا بیایند زیرا نگران امنیت خودشان هستند، اما آنها اینجا هستند و باید هم باشند. آنها باید بتوانند از خانه‌هایشان بیرون بروند و در مدارسشان امن باشند. گرد همایی امروز در اینجا به عنوان یک اقدام همبستگی بسیار مهم است. ما اینجا در اتحاد با اسرائیل و مردم آن ایستاده‌ایم. ممنون که بیننده پوشش ویژه برنامه 24 هستید از اسرائیل در این ششمین روز جنگ با غزه. برنامه را با تصاویری زنده از آسمان تاریک غزه به پایان میبریم، اما تا دقایق دیگر در یک بخش بعدی با شما همراه خواهیم بود.